32 8 تومن، 57 7 تومن، 67 100 تومن، 77 700 تومن، 87 1000 تومن، 97 11000 تومن، 402 60000. اینا اعداد و ارقامی هستن که بیانگر 70 سال مدیریت اقتصادی کشوری هستن که در حالی که 1% جمعیت جهانو داره، 9% منابع جهانو هم در اختیار داره. اما عجله نکنید. این ویدیو داستان این کشور یا کشورهایی مثل اون نیست، بلکه داستان پولیه که اقتصاد تمام کشورها با ارزش اون گره خورده و کشور دارندش رو تبدیل کرده به ابرقدرت دنیا. پولی که تنها کمی بیشتر از 2 سده از تاریخ پیدایشش میگذره و حالا به قدری قدرتمند شده که به نظر بی‌رقیب میاد. دوستان سلام، من علی پیشوایی هستم و اینجا کانال تاریخی اقتصادی ارز بدون مرز. توی این ویدیو قرار بریم سر وقت تاریخچه دلار آمریکا و از چگونگی و روشی که این پول به ارز اول دنیا تبدیل شد بگیم. این ویدیو داستان دلار یکی از بزرگترین کلاهبرداری‌های تاریخه. پس اگه که دوست دارید از کار تاریخ و اقتصاد سر در بیارین تا انتها با من همراه باشین و برای اطلاع از قسمت‌های جدید سابسکرایب و زنگوله رو فراموش نکنین و برای مشارکت با ما کامنت گذاشتن رو هم امتحان کنین. قدرت‌های اقتصادی چطوری به وجود اومدن؟ این سوالی که دونستن پاسخ اون کمک میکنه تا بعد از اون داستان پول‌های قدرتمند برامون قابل درک‌تر بشن. از ابتدایی به وجود اومدن سرزمین‌ها و حکام و بعد هم کشورها و دولت‌ها، هر کشوری که حاکم مقتدرتر و کشورگشایی‌های بیشتری داشت، در نتیجه سرزمین‌ها یا مستعمرات بیشتری هم داشت و طبیعتاً مستعمرات بیشتر هم برابر با منابع طبیعی بیشتر، نیروی انسانی بیشتر، مالیات و خراج بیشتر و نهایتاً قدرت اقتصادی بیشتر. البته اون اوایل چون انتقال قدرت بین کشورها زیاد انجام میشد، در نتیجه رتبه بندی قدرت‌های اقتصادی هم ثابت نبودن و به راحتی تغییر میکردن. یعنی مثلا یه وقتایی ایرانیا فاتح بیشتر سرزمینا بودن و میشدن قدرت اقتصادی اول، یه مدت مصریا و رومیا، یه مدت چینیا، یه مدت انگلیسیا و عثمانیا و یه مدت هم اسپانیایی‌ها و فرانسویا و خلاصه این چرخه انتقال قدرت تا مدت‌ها این شکلی بود و یه موقع قدرت تو آسیا و آفریقا بود و یه وقت تو اروپا. به زبون ساده چون تعداد سرزمینای به درد بخور ثابت بود، پس هر حکومتی هم مقدار بیشتری از اونها رو به دست می آورد قدرتمندتر می شد. و جالبه که با نگاه به تاریخ میشه فهمید که همه جنگ‌های تاریخ هم بر سر چیزی غیر از همین سرزمینا و منابع محدود نبود. البته تا کی؟ تا زمانی که قاره جدید یا همون قاره آمریکا توسط اروپایی‌ها پیدا شد و اونا به سمت آمریکا سرازیر شدن و طی چند دهه کل آمریکا شد مجموعه‌ای از مستعمرات اروپایی‌ها. حالا دیگه چون سرزمینا و منابع جدید قدرت بیشتری هم با خودشون به همراه داشتن، پس کشورهای اروپایی و به خصوص انگلیس که لیرش رو توی 13 تا مستعمرش رواج داده بود، از نظر قدرت و ثروت از باقی کشورها جلو افتادن. ولی از اونجایی که تاریخ نشون داده که این نیز بگذرد، پس این برتری نسبی اروپایی ها که به خاطر تصاحب سرزمینای قاره جدید بود هم خیلی دوومی نیاورد. کم کم بخش‌های زیادی از 13 تا ایالت مستعمره انگلیس شاهد درگیری و شورش علیه حکومت مرکزی بریتانیا شدند و همون وقت بود که جنگ‌های استقلال آمریکا شروع شدند. مردم ساکن آمریکا بعد از چند سال که با حکومت مرکزی جنگیدن، بالاخره تونستن استقلالشون رو تو سال 1776 به دست بیارن و درست همین نقطه از تاریخ زمانی بود که کشوری به نام ایالات متحده آمریکا پا به عرصه هستی گذاشت. جالبه بدونین همون افرادی که الان خودشونو به عنوان آمریکایی اصیل معرفی میکنن در واقع نوادگان کسانی هستند که اغلبشون تو قرن 16 مجبور به مهاجرت از امپراتوری بریتانیا شده بودن. اونا مجموعه‌ای بودن از افراد تبهکار و نگهباناشون، مبلغین مذهبی، بازرگانای تازه‌کار و فرصت طلب و در نهایت فقرای انگلیسی که به دنبال زندگی بهتر به آمریکا کوچ کردند.
و اما حالا که داستان قدرت‌های اقتصادی رو گفتیم، قبل از اون که بریم سر وقت پیدایش دلار، بهتون پیشنهاد میکنم اگر که دوست دارین درباره تاریخچه پول و داستان‌های جذاب حول و حوش اون هم بیشتر بدونین، با مراجعه به پلیلیستی که کانال درباره پول داره، اون ویدیوهای جذاب رو هم از دست ندید. خب دیگه بریم سر اصل مطلب این ویدیو، یعنی جایی که سر و کله دلار پیدا شد. برای همینم لازمه یه فلشبک سرعتی بزنیم و قبل از کشف آمریکا و خیلی سریع برگردیم به زمان بعد از استقلال آمریکا. سکه دلار نقره‌ای به نام تالر از قرن 14 و بیشتر از 3 قرن توی اروپا رواج داشت و اسپانیایی‌ها که بعد از کشف قاره آمریکا این سکه ها رو با خودشون به اونجا برده بودن، اونا رو توی مستعمراتشون مثل مکزیک رواج دادن. و خب چون مکزیک هم به عنوان نزدیکترین همسایه آمریکا با آمریکایی‌ها روابط تجاری زیادی داشت، پس بنابراین یواش یواش سکه تالر اونا توی آمریکا هم رواج پیدا کرد و یه جورایی تالر مکزیک تبدیل شد به ارز دوم 13 تا مستعمره انگلیس. با شروع جنگ‌های استقلال آمریکا رفته اقبال مردم آمریکا از لیره انگلیسی کم شد و از اونجایی که اونا جایگزینی بهتری به غیر از دلار مکزیکی ها نداشتن، پس تقریباً 1 سال قبل از استقلال آمریکا با تصمیم گیری کنگره قاره‌ای تنها پول رایج آمریکا سکه های 8 تالری اسپانیایی معرفی شد. اما به خاطر هماهنگ نبودن دولت‌های ایالتی و نماینده‌های مردمی و همینطور هم هزینه‌های جنگ و البته کارشکنی‌های انگلیسی‌ها، این پول به شکل قابل توجهی ضعیف باقی موند. بعد از متحد شدن ایالات آمریکا، آمریکایی‌ها که حالا احتیاج به یه پول ملی داشتن، به این فکر افتادن که بیان و شکل و وزن همون تالر رایج رو عوض کنن و اونو به عنوان پول ملیشون اعلام کنن. پس همین کارو کردن و کمی بعدتر که بالاخره تو سال 1792 زرافخونه سکه آمریکا تأسیس شد، اونا سکه‌های قدیمی رو که طلای بیشتری داشتن ذوب کردن و اولین سکه‌های دلار رو با وزن کمتر ضرب کردن و در نهایت اولین پول ملی ایالات متحده متولد شد و کمی قبلتر از جنگ‌های داخلی آمریکا اولین اسکناس‌های دلار چاپ شدند. جالبه بدونین این بره از تاریخ دقیقاً همون جایی بود که برای اولین بار توافقنامه موسوم به باتون بود شروع تشکیل بورس وال استریت رو رقم زد. و شما عزیزان میتونین با لینکی که الان بالای صفحه ظاهر شد ویدیوی تاریخچه بورس رو هم ببینین و لذت ببرید. بعد از سال 1863 و با تأسیس بانک‌های ملی و مرکزی، حالا دیگه چون همه کشورها پول خودشونو داشتن، پس ترجیحشون این بود که از پول خودشون توی مراودات مالیشون با باقی کشورها استفاده کنن. اما درست همینجا بود که دوباره یه مشکل تاریخی و همیشگی راه خودشو به چرخه مالی دنیا پیدا کرد. حالا این مشکل چی بود؟ این مشکل قدیمی چیزی جز نبودن یک سیستم ارزش‌گذاری پولی بین‌المللی نبود. یعنی مثلا مشخص نبود که یه لیره انگلیس واقعا چقدر ارزش دلاری داره، یا مثلا ارزش یه واحد پول اسپانیا نسبت به یک واحد پول ایتالیا چقدر. پس برای حل این مشکل باید یه نظام پولی طراحی میشد که همه کشورها سر اون توافق کنن و از اون برای تبدیل پولهاشون به هم استفاده کنن. و البته این سیستم باید یه مجری هم میداشت که همه روی این مجری هم توافق داشته باشن. و خب چه مجری بهتر از آمریکا که هم یک کشور تازه تأسیس دموکراتیک بود و هم ذخایر طلا و ثروت قابل قبولش اونو بیشتر از هر کشوری واجد شرایط میکرد. پس برای همین از اواخر قرن 19 نظام بانکی به نام استاندارد طلا راه اندازی شد که توی اون به بانک مرکزی آمریکا اجازه داده میشد تا با تخمین ذخایر طلا و قدرت اقتصادی هر کشور کار ارزش‌گذاری و تبدیل ارزهای مختلف به طلا و بالعکسش رو مدیریت کنه. این نظام پولی در واقع اولین نظام ارزش‌گذاری پول‌های هر کشور بر اساس پشتوانه میزان طلای اون کشور بود که این هم یعنی هر کشوری که طلای بیشتری داشت از پول ارزشمندتری هم داشت. جالبه بدونین این نقطه از تاریخ که با جنگ‌های داخلی آمریکا هم همراه بود، درست همان زمانی بود که همونطوری که توی ویدیوی تاریخچه بانک و اسکناس هم بهش پرداختیم، به خاطر امنیت بیشتر استفاده از اسکناس به جای سکه‌های طلا توی نقاط مختلف دنیا و به خصوص کشور آمریکا بیش از پیش رواج پیدا کرد.
با اینکه اون اوایل ارزش‌گذاری بر مبنای استاندارد طلا خوب به نظر می‌رسید، اما چون کار تخمین ذخایر طلای هر کشور با توجه به محدودیت‌های اون زمان اصلاً کار دقیقی نبود، پس رفته یه تعداد کشور شیطون از این محدودیت سوء استفاده کردن و بدون اینکه معادل پولشون طلا داشته باشن با ظاهرسازی ارزش پولشون رو نسبت به طلا بالا نگه داشتن و این یعنی کلاهبرداری از کشورهایی که به واسطه طلای بیشتری که داشتن واقعا ارزش پولشون از اونا بالاتر بود. آمریکا هم که دید این سیستم یه همچین مشکل بزرگی داره، برای اینکه هم خودش که ذخایر طلای زیادی داشت متضرر نشه و هم چون مجری این طرح بود متهم به دست داشتن تو این کلاهبرداری‌ها نشه، از این سیستم مالی به صورت مقطعی و تا سال 1919 خارج شد. جالبه که بدونین کشور آمریکا بعد از جنگ جهانی اول و وقتی که برای اولین بار جهان دچار بزرگترین رکود اقتصادی خودش شد و درست وقتی که بورس نیویورک دچار فروپاشی شد و بعد از اینکه همین ضربات سنگین حسابی قدرت اقتصادی کشورها رو کم کرد، یه بار دیگه با ژست سیاست اقتصادی حمایت از تولید داخلی از این نظام پولی بین‌المللی بیرون اومد و دنیا رو با گندی که زده بود تنها گذاشت، که همینم باعث این شد که تقریباً تمامی پولهای موجود بی ارزش بشن و کشورها مجبور بشن دوباره برگردن سر مبادله کالا با طلا. پرانتز باز، دوستان عزیز، شما میتونید برای درک هرچه بهتر اتفاقاتی که به رکود بزرگ منجر شد به ویدیویی که لینکش همین الان بالای صفحه ظاهر شد سری بزنین و در مورد اون اتفاقات اطلاعات بیشتری کسب کنید. پرانتز بسته. سال 1934 بود که با گلریزون کشورها و با این شرط که ارزش هر اونس طلا $35 آمریکا ثابت بشه، کشور آمریکا دوباره مدیریت نظام استاندارد طلا رو به دست گرفت و اینطوری شد که خیلی زود دلار آمریکا در مقابل بقیه ارزهای مهم بین‌المللی قدرت بیشتری گرفت. کمی جلوتر و بعد از جنگ جهانی دوم، از اونجایی که حالا دیگه آمریکا قدرت نظامی اول دنیا هم شده بود، سرمایه‌گذارا و تجار بیشتری علاقه‌مند به استفاده از دلار تو معاملاتشون بود. و دقیقاً این همون دورانی بود که ذخایر طلای کشورهای اروپایی به سمت خزانه ایالات متحده سرازیر شد. با این تغییراتی که توی مبادلات پولی جهان اتفاق افتاده بود، دیگه وقت شده بود که نظام فشل استاندارد طلا هم تغییر پیدا کنه و نظامی جدید با نواقص کمتر جای اونو بگیره. پس به همین دلیل توی سال 1944 بود که توافق پولی برتون وودز جایگزین استاندارد طلا شد. این توافق که با حضور نماینده‌های 44 تا کشور توی کنفرانس پولی و مالی سازمان ملل متحد توی شهر برتون وودز ایالت نیو همشایر برگزار شد، توافقی بود که توی اون همه اون کشورها متحد می‌شدن ارزش پولشون رو با استفاده از ذخایر طلاشون نسبت به دلار ثابت نگه دارن، که این هم یعنی اینکه دولت آمریکا عملاً طلا می‌گرفت و اسکناس‌های دلارش رو به عنوان رسید طلا میداد به اونها. این سیستم هم به مدت 2 دهه اجرا شد، اما تو این 2 دهه آمریکایی‌ها که حالا به واسطه اینکه دلارشون شده بود مقیاس ارزش‌گذاری طلا و به قدرتی رسیده بودن که میتونستن برای طلای باقی کشورها قیمت دلاری بذارن و از اونجایی که قدرت بیش از حد هم همیشه فساد میاره، پس شروع کردن به چاپ دلار بی پشتوانه و این مثلا رسیدهای طلای بی پشتوانه‌شون رو هم توی کل دنیا پخش کردن. اونا پیش خودشون فکر میکردن اینا که حالا نمیخوان اسکناسا رو بیارن و طلاشون رو پس بگیرن، پس ضرری نداره که ما هم این وسط یه کاسبی بکنیم. اوایل چون همه خیالشون از بابت اینکه وقتی دلار دارن یعنی یه میزان ثابتی طلا دارن راحت بود، هیچ اتفاق بدی نیفتاد. ولی بعد یه مدت دیدن که ای داد بیداد، دیگه دلار توی دستشون معادل ارزش طلایی قبل نداره و اگه مثلا قبلا $35 به ازای هر اونس طلا میدادن، حالا به خاطر وجود دلار بی پشتوانه باید $40 به ازای هر اونس طلا بدن. و اون موقع بود که تازه شستشون خبردار شد که این آمریکایی‌های مارموز دارن خیلی نرم کلاشونو برمی‌دارن. پس به خاطر همینم خیلی فوری و توی حرکت غافلگیرانه دلاراشونو برداشتن و بردن که طلاهاشونو از آمریکایی‌ها پس بگیرن تا قبل از اینکه خیلی دیر بشه از این سیستم مالی برن بیرون. و شد اون چه نباید میشد و این شد که تقاضای طلا از طرف کشورهایی که دلار بی پشتوانه داشتن به قدری زیاد شد که دیگه موجودی طلای آمریکا کفاف باز پرداخت دلارایی که چاپ کرده بود و نداد و اقتصاد آمریکا دچار چنان تورمی شد که
در نهایت تو سال 1971 ریچارد نیکسون رئیس جمهور وقت آمریکا رو مجبور کرد تا به طور یکجانبه و البته خیلی پررو این توافق رو لغو کنه و شوک بزرگی و به نام شوک نیکسون به اقتصاد دنیا وارد کنه. البته با اینکه این شوک عظیم منجر به براندازی کامل این نظام پولی نشد، اما خروج یکی از پایه‌های اساسی اون در نهایت منجر به ناکارآمدی بیشتر اون شد. 2 سال بعد و تو سال 1973 نظام نرخ ارز شناور یا همون پول فیات و بی‌پشتوانه که قبلا توی ویدیوی تاریخچه بانک و اسکناس هم ازش گفتیم جایگزین نظام برتون وودز شد و تا به امروز هم برقرار. آمریکایی‌ها بعد از کلاهبرداری بزرگشون حالا که طعم قدرت رو کامل چشیده بودن و قصدم نداشتن که مقام اول اقتصادی دنیا رو به راحتی از دست بدن، برای همین بدو تو همون سال رفتن پیش عربستان سعودی و با اونا توافق کردن که نفت خام صادراتی عربستان فقط به دلار آمریکا قیمت گذاری بشه. در عوض آمریکایی‌ها هم قول دادن که کاری کنن که قیمت گذاری نفت و گازی که قبلا فقط دست شرکت‌های نفتی بود بیفته دست خود تولید کننده ها و اونا هم بتونن هر جوری که میخوان اونا رو قیمت گذاری کنن. و این بود که یواش یواش و به تدریج باقی صادر کننده های نفت خام هم تصمیم گرفتن که فقط دلار آمریکا ارز قابل تبادل با نفت و گاز بشه. و بعدتر رو تو سال 1975 میلادی همه اعضای سازمان نفتی اوپک هم توافق کردن که نفت فقط با دلار معامله بشه و چون حجم معاملات نفت خام بیشتر از هر کالای دیگه‌ای توی جهان بوده و هنوزم هست، پس دوباره تقاضا برای دلار آمریکا زیاد شد و این شد که دلار شد ارز اول دنیا. جالبه که بدونین این نقطه از تاریخ دقیقاً همون زمانی بود که ایران هم که 20 سالی بود که رشد اقتصادی خیلی خوبی رو تجربه میکرد از این خانه گسترده‌ای که آمریکایی‌ها برای خودشون پهن کرده بودن استفاده کرد و برای رسیدن به جایگاه یک کشور توسعه یافته خیز برداشت. اما از اونجایی که این خیز اصلاً برای حلقه کشورهای قدرتمند قابل تحمل نبود، در نهایت تو سال 1357 شاه ایران رو سرنگون کرد و این شد که همونطوری که ابتدای این ویدیو براتون گفتم سال 1402 دلار 60,000.